کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان به سهم ساکنان و میهمانان جمهوری می‌رساند که بر اساس معلومات هواشناسی روزهای 13 و 14 ایون سال 2024 در ناحیه‌های کودامن و کوهستان توبه مرکز و ولایت سوخت خطر فرو ریختن سیل‌ها باقی می‌ماند. به این دلیل کمیته ولایت‌های فوق‌العاده از ساکنان و میهمانان تاجیکستان خواهش می‌کند که در دوام این روزها از رفتن به ساحل و کول و دریاها همچنین از سفر به منطقه‌های کوهستانی خودداری کنند. همچنین از ساکنان خواسته شده است که سیل پرتوها و جوی و سایه‌ها را در اطراف کنار خانه‌ها و محل زیست خود از پیش تازه کنند. در صورت پیش آمدن یگان حادثه فوق‌العاده ساکنان و میهمانان جمهوری می توانند به این رقم‌ها زنگ بزنند: 112 223 13 11 221 91 19. یادآور می‌شویم دوام ماه مای تاجیکستان به چندین موج آفت‌های طبیعی اساساً سیل و بارشات شدید روبرو شد. در نتیجه دهان نفر به هلاکت رسیده، به اقتصاد جمهوری و به ساکنان به مبلغ 10 میلیون سومانی ضرر رسید.